همگی گایز به چنل پوریا پورتک خوش اومدین. امیدوارم روز خوبی رو سرشار از انرژی مثبت بوده داشته باشید. ویدیو آماده کردم بم. ویدیو امروز در مورد حیواناتیه که بعد از مرگم زندن، یعنی سگ جون. در مورد حیواناتی که اصلا نمیمیرن، اصلا یه طرز عجیبی زندگی میکنن. مطمئنم ویدیو امروز ویدیو آموزشی خوب براتون میشه، حتما گوش کنید. قراره با هم دیگه کلی چیز جدید یاد بگیرید. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کامنت انگلیسی بذارید ساباتون نریزه و اینکه سابسکرایب کنید. راو تو 313 کا به کمک هم میتونیم بریم ببینیم که چه حیواناتی هستن که بمیرن هم زندن، یا حتی وقتی پیر میشن دوباره برمیگردن نوزاد میشن. ویدیو خیلی جالبیه، لیتس گو با همین ویدیو رو ببینیم. خب گایز، به ترتیب شروع میکنیم از کم سگ جونترین تا خیلی سگ جونترین. بریم شماره 8 داشته باشیم. ماهی مرکب. این ماهی یک غذا در ژاپنه که با سس تند مصرف میشه. آیا میدونستید که این ماهی حتی اگه تیکه تیکه همشه زنده میمونه؟ این غذا در ژاپن به نام اودوری دون معروفه. اگه این ماهی تیکه تیکه همشه هنوز زنده است و این ماجیک یا جادو نیست. اسم این قضیه علمه. حتی اگه مغز این ماهی رو از سرش جدا کنی، ماهیچه‌هاش هنوز حرکت میکنه و میتونه دوباره به صورت قبل کاملا زنده به زندگی برگرده. تو ماهیچه‌های این ماهی پر از منابع انرژی یافت میشه. اگه دقت کرده باشید، اسم انگلیسی این ماهی اسکوید نام داره، که حتی سریال معروف کره‌ای اسکوید گیم هم در اصل بر طبق زندگی این ماهی ساخته شده. ماهی مرکب یکی از ماهیایی است که اصلا نمیمیره و خیلی تو کشور ژاپن ازش تغذیه میکنن، که این قضیه بسیار ناراحت کننده است. بچه‌ها، دیدن این تصاویر برای من خیلی آزاردهنده بود که یک حیوان زنده رو روش سس میزنن و میخورن. واقعا نمیدونم کی قراره دنیا جای خوبی شه که ما اینجوری حیوانات رو نخوریم. من خودم یکی از حامیان 100% حیوانات هم خیلی بهشون علاقه دارم. مثلا لاکی داد میزنم اعصابم خرد میشه، عذاب وجدان میگیرم. لاکی اسم سگمه، ولی امیدوارم اینجوری دیگه نباشه. دیگه هر حیوانی رو نباید خورد. مثلا من به شخصه موقعی که میرفتم هیئت، اگه با چشم میدیدم گوسفندو دارن میکشن، دیگه شامشو نمیخوردم. در کل شاید الان اونایی که مثلا ویژیتریانن قاطی کنن یا بگن که اصلا نباید خوردش، حرفتون رو قبول دارم، ولی خب بدون گوشت نمیشه، نمیتونم زندگی کنم. اگه راهی هست که بشه تغییر کرد حتما تو کامنت ها بنویسید، سعیمو خواهم کرد. سوسک. همه اون 100% بارها شنیدیم که سوسک نابود شدنیه. اونها حتی بعد از بمب‌های هسته‌ای هم زنده میمونن. حتی بعضی از اونها وقتی سرشون رو از تنشون جدا کنی تا هفته‌ها زنده میمونن. به گفته کارشناسان 95% از کل لوله‌های جهان رو سوسک‌ها احاطه کردن. من خودم به شخصه از سوسک خیلی میترسم، مخصوصا وقتی پرنده باشه. یعنی یه بار یه سوسک رو پردهمون بود، اومدم جارو بگیرم، پر زد رفت رو یکی پرده. مغز سوسک فقط حس اصلی چشمای اونو کنترل میکنه و بسیاری از کارهای دیگه از قبیل تعادل، لمس و راه رفتن توسط شاخک ها انجام میشه. سوسک جزو اولین حشراته. جالبه بدونید مقاومت این جانور مقابل تششعات هسته‌ای 6 تا 15 برابر انسان هاست. یعنی 6 تا 15 برابر مقاومتش از انسان ها بیشتره. سوسک دیگه فوش نیست، جدی دارم میگم. یعنی اصلا پرام ریخت داشتم در موردش تحقیق میکردم. فرض کنید سرشو بزنی زنده است، باسنشو بزنی زنده است، بمب اتم بندازی زنده است، نمیدونم چی میخواد از خدا. مرق. بله بچه ها، مرق. پستانداران از جمله انسان ها سیستم گردش خونی بسیار پیچیده ای دارن. این یعنی ما به هیچ وجه بدون سرمون نمیتونیم زندگی کنیم. و یک مرغ که متاسفانه عکسشو نمیتونم بهتون نشون بدم، سرش از بدنش جدا شده و داره زندگی میکنه و باعث تعجب همه دانشمندان شده. واقعا یک ویدیو بسیار غم انگیزه که من اصلا نمیتونم بهتون نشون بدم. در اینترنت سرچ کنید پیداش میکنید. مرغی که کاملا سر نداره و داره زندگی میکنه و پس از آزمایشات معلوم شد که تمام سیستم تنفسی و گوارشی این مرغ حتی با نداشتن سر داره درست کار میکنه. پرنده ها بجز تو سرشون یه سیستم دیگه ای دارن که میتونن مسیر رو تشخیص بدن. مثلا مرغ بی سر حتی تو محیط مزرعه قدم میزنه. یعنی مرغ 18 ماه بدون سر بدون هیچ مشکلی میتونه به زندگیش ادامه بده.
بچه‌ها تو اینترنت سرچ کنید مرغ زامبی، یه مرغیه که سر نداره و اینکه داره زندگی میکنه. سر همین خیلی از دانشمندا تعجب کردن. این قضیه 100% تو یوتیوب پیدا میشه، فقط کافیه اون جمله که گفتم رو سرچ کنید. البته اگه دوست دارید ببینید میتونیدم نبینید، چون من چیزای آزاردهنده زیاد رو کانال نمیذارم. زنبور حشرات سیستم عصبی بسیار عجیبی دارن که باعث ایجاد ناهنجاری‌های بسیار غیر معمول میشه. ما هممون میدونیم نیش تعداد زیادی از زنبورها باعث کشته شدن فرد میشه. تقریبا سالی 100 نفر به وسیله نیش زنبور میمیرن که 80% اونها مردن و 20% اونها زن. عجیبترین چیز در مورد زنبورها اینه که حتی وقتی بمیرن هم میتونن نیش بزنن. ما مردا همیشه پیش قدمیم برای مرگ. بچه زنبورا بمیرن هم میتونن نیش بزنن. یعنی شما یه زنبور مرده رو تو دستتون بگیرید، اون باز میتونه نیشتون بزنه. نیش زنبور مرده بسیار عمیق‌تر و خطرناک‌تر از نیش زنبور زنده است. زنبورها بعد از مردن مثل زامبیه‌ها بلند نمیشن و دوباره پرواز کنن. ولی اگه تو دستتون زنبور مرده گرفتید، مطمئن باشید نیشتون میزنه. گرفتن زنبور مرده تو دست هیچ فرقی با این نداره که دو سه تا زنبور زنده بالا سرتون پرواز کنن و بخوان نیشتون بزنن. پس از این به بعد هیچ وقت زنبور مرده ای رو واسه نشون دادن به دوستاتون تو دستای زیبا و سفیدتون نگیرید. سمندرها حیوانات بسیار جذاب و کیوتی هستند. سمندرها حیواناتی هستند که تا پایان عمر دم دارن و از این جهت با دوزیست‌هایی مثل قورباغه و وزغ تفاوت دارن. این حیوانات بدنی دراز و باریک، دمی بلند و پاهایی کوتاه و پرده‌ای برای شنا کردن دارن. دم این جانوران به اونا کمک میکنه تا بتونن تو آب تو مسیر جلو حرکت کنن. سمندرها گوشتخوارن و در عین گوگولی بودنشون بعضی وقتا بسیار خطرناکه. حتی سمندرها بعضی وقتا همو میخورن تا اینکه بتونن بدنشون رشد بیشتری داشته باشه. وقتی یه سمندر دیگر رو میخوره میتونه باعث رشد اندامش شه. شما حتی با خرد کردن اندام سمندرها نمیتونید اونو بکشید، چون دوباره به حالت اولیه برمیگرده و دقیقاً به اندازه قبلی خودش شروع میکنه به رشد کردن. لاک پشت ها. این که بفهمی یه لاک پشت چقدر عمر میکنه خیلی سخته. به گفته دکتر مارک میچل، جانورشناس، در بیشتر موارد بیشتر گونه های لاک پشت های آبی از جمله لاک پشت گوشت قرمز و لاک پشت نقشدار از لحاظ تئوری 40 تا 50 دهه زندگی میکنن. شاید هم بیشتر از این بتونن زندگی کنن. گونه های دیگری از لاک پشت های وحشی آبی و لاک پشت های خشکی حتی طول عمر طولانی تر از لاک پشت های خانگی دارن. برخی لاک پشت های خشکی میتونن بیش از 100 سال زندگی کنن. یعنی کسایی که لاک پشت خونگی دارن میتونن از این مطمئن باشن که اون لاک پشت میتونه تا طول عمرشون باهاشون زندگی کنه. حتی بعضی از لاک پشت های دریایی میتونن بیشتر از یک قرن زندگی کنن. تو یکی از مجله های علمی که چاپ شده گفته شده که ژنوم یک لاک پشت در مغز 19 تا و 23 تا تو قلبشه. در شرایطی که اکسیژن کمه فعال میشن، این ژن ها با هم کار میکنن تا از اندام های لاک پشت در مقابل نبود اکسیژن محافظت کنن. تا همین الانش هم طول عمر دقیق هیچ لاک پشتی کشف نشده. این قلب یک لاک پشته که میتونه 5 روز بدون بدن بدون اکسیژن کار کنه. در هر دقیقه این قلب 10 تا 25 ضربه میزنه. واقعا خودم این قلب رو دیدم پرام ریخت. فکر کن قلب بدون بدن 5 روز بدون اکسیژن کار میکنه. اینکه طول عمر لاک پشت مشخص نشده، فکر کنم شبیه کلاغ باشه، چون کلاغ هم تا اونجایی که من میدونم دقیقاً نمیدونن چقدر عمر میکنه. حالا اگه کسی اطلاعات بیشتری نسبت به کلاغ داره حتما تو کامنت ها بنویسید. عروس دریایی. عمر بیشتر آرزوی همیشگی انسان ها بوده. به همین جهت از قرن ها پیش تا کنون افسانه هایی درباره کشف اکسیر جوانی یا آبی که نوشیدن آن باعث عمر جاودانه میشه ساخته شده. اما آیا علم می تواند به افزایش عمر انسان کمک کنه؟ چگونگی پیر شدن و در نهایت مرگ موجودات زنده هنوز به صورت قطعی مشخص نشده. گونه خاص از عروس دریایی عمر جاودان دارن و هرگز نمی میرن. این حیوان ممکنه تنها موجودی باشه که عمر جاودان داره. از اونجایی که این عروس دریایی قادر پس از آخرین مرحله بزرگسالی دوباره تغییر شکل بده و به نخستین مرحله زندگی خودش برگرده، ممکنه هیچ پایان طبیعی برای طول عمر این حیوان وجود نداشته باشه. یعنی میتونه وقتی پیر شد دوباره برگرده به نوزادی و از دوباره زندگی کنه. عروس دریایی تنها حیوانی که میتونه بارها و بارها در زمان به عقب برگرده و دوباره حالت بواسیر لحمی خودش رو پیدا کنه. دانشمندان در تلاشن بفهمن که چجوری این حیوان در جریان سالخوردگی خود به حالت معکوس برمیگرده. از اونجایی که این حیوان هیچ وقت نمیمیره، تعداد آنها در اقیانوس روز به روز در حال افزایش. بچه‌ها دانشمندان دارن تلاش میکنن ببینن که چجوری این حیوان از پیری میرسه به نوزادی و میخوان همین کارو رو انسان‌ها پیاده کنن، ولی تا الان چیزی کشف نکردن. حالا نمیدونم کشف این قضیه خوبه یا بد. آیا اگه اکسیر جوانی کشف شه با
باز به پولدارا میرسه و مردم عادی باید به فنا برن، هیچی رو نمیدونم. تاردیگرید. 100% اسم این حیوان براتون خیلی عجیبه، چون مسلما ما در مورد ببر یا شیر حرف نمیزنیم. تاردیگرید یک موجود میکروسکوپیه که همه جا میتونید پیداش کنید، تو عمق کوههای آتش نشانی یا تو عمق یک اقیانوس عمیق. اونها تو هر محیطی با هر دمایی میتونن زندگی کنن. اونها بدون آب، بدون غذا کاملا عادی میتونن به زندگی خودشون ادامه بدن. و عجیب ترین چیز در مورد تاردیگرید ها اینه که اونها حتی بدون هوا، حتی خارج از زمین، حتی در فضا، حتی خارج از کهکشان ها هم میتونن زندگی کنن. سگ جون تر از تاردیگرید ها هیچ وقت پیدا نمی کنید. و اگه کل یوتیوب، کل گوگل، کل مقاله های علمی رو بگردید، همیشه رتبه یه که سگ جون ترین موجود دنیا میرسه به تاردیگرید. خودم هم اولین بار اسمشو شنیدم، ولی چیز خیلی عجیبیه. در موردش تحقیق کنید، کلی مطالب علمی ازش تو اینترنت میتونید پیدا کنید. خب گایز، دم تک تکتون گرم. امروز ویدیو آموزشی بود. ما در این حالی که ویدیوهای خنده دار میذاریم، ویدیو آموزشی هم داریم، چون همیشه دوست داشتم تو کانالم چیزهای جدید یاد بدم، چیزایی که خودم هم نمیدونم در موردشون تحقیق میکنم، یاد میگیرم، بهتون میگم. شاید بعضی وقتا بعضی از اطلاعات درصدی کمی اشتباه باشه، میتونید تو کامنت ها تصحیحش کنید. خیلی دوست دارم تو کانال هم یاد بدم، هم بخندونم، فقط گریه نندازم. و هم به همتون بگم که فقط پولدار شید، چون راز زندگی فقط تو پول. فقط برید به سمت پول، هرچی انرژی مثبتو جذب کنید. فیلم امروز The Craft Legacy، یک فیلم فانتزی و ترسناک با نمره 4.5 از IMDb. بچه ها این فیلم خیلی قشنگه، جوان پسنده، حتما ببینید. یک کتاب بوم آوردن به اسم چراغ‌ها را من خاموش میکنم، در مورد یک خانواده ارمنیه که توی آبادان زندگی میکنن و این زن از زندگی روزمرهش خسته شده، تا اینکه یه روز یه مرد میاد به همسایگیشون. اوف، از اون کتاب هستم، یعنی برید بخونید حال میکنید. فقط 13 روز دیگه تا آلبوم I love you پوتک. پوتک، اگه اون راننده است ما چیم؟ راننده، به خدا من خلبانم. عشقی پوتک، مثل همیشه عالی بود. ایده، عجیب ترین مدل موهای جهان. آره، دیروز 13 روز مونده بود، ولی از الان 12 روز تا چند ساعت دیگه میشه 11 روز. و اینکه در مورد سوتی که دادم، بله، ویدیو دیروز کلی سوتی دادم، لینکش تو دیسکریپشن هست. بعد از مدت ها سوتی دادم، البته فکر کنم واسهتون عادی شده، وگرنه تو هر ویدیو من سوتی رو خواهم داد. در مورد ایده هم بگم عزیز دلم، اگه به ویدیوهای کانال نگاه کنی میتونی بفهمی که عجیب ترین یا زایع ترین مدل موهای جهان رو قبلا ساختم. گرگی که دل داره بهتر از طاووسیه که رخ داره. اول از همه پولدار شید و بعد سلامت باشید. گودبای.